حکومت تاجیکستان فوت خواهر پرزیدنت قربانبی رحمونووا را رسما تصدیق کرده خبر داد که قلب او 20 ایول در سن 64 از تپیدن باز ماند. در نامه تسلیت حکومت گفته می شود که حکومت جمهوری تاجیکستان در این لحظه های نهایت وزنین به برادر مرحوم اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، فرزندان، خویش و تبار و نزدیکان و پیوندانشان اظهار همدردی عمیق بیان می کنند. اما در نامه تسلیت حکومت در مورد سبب مرگ خواهر پرزیدنت چیزی گفته نشده است. رادیوی آزادی قبلا خبر داد که قربانبی رحمونووا شام 20 ایول در بیمارستان حکومتی در منطقه معروف به شهرک طبی میدگرداک در شهر دوشنبه وفات کرده است. یک منبع در میان پزشکان به رادیوی آزادی سبب مرگ قربانگل رحمونووا را به گرفتاریش به بیماری کرونا ویروس ربط داده. او گفت بیماریش تصدیق شده بود. 10 روز در شفاخانه خوابید. قربانگل رحمونووا همسر خالمومن سفروف رئیس سابق کارخانه دولتی خوجگی جنگل و شکار بود که سال 2012 در محله افتوگزل دوشنبه در نتیجه یک سوءقصد مسلحانه وقتی از مسجد از نماز خفتن برگشتنش کشته شد. مراسم دفن رحمونووا روز 21 ایول در دهه ملک وینایه دنغره برگزار می شود. مأموریت ولایت ختلون نیز به پرزیدنت، فرزندان، خویش و تبار و اقربای خواهر مادر مرحوم تسلیت عمیق عرض و در تحمل درد فراق صبر و شکیبایی تمنا کرده قربانبی رحمونووا را یک نماد مهر و محبت، عفت و هنر، مادر غمخوار و عزتمند و خبر مرگ او را بس تکان بخش و غمانگیز نامیده است. در نیم ماه آخر قربانبی رحمونووا اینک دومین نفر از خویشاوندان نزدیک پرزیدنت تاجیکستان است که هرچند مقامات رسما این را تصدیق نکردند ولی به اطلاع منابع رسانه‌ها با گمان گرفتاری به بیماری کرونا ویروس می‌ففتند. روز 5 ایول ازبکبی اسدالله و خوشدامن امامعلی رحمان که با علامت‌های کرونا ویروس در کلینیک منصوروف در دوشنبه بستری شده بود از عالم چشم پوشید. در همین حال وزارت تندرستی شام 20 ایول خبر داد که در یک شبانه روز آخر در کشور 51 حالت نوی گرفتاری به کرونا ویروس ثبت شده، 43 نفر شفا یافتند و متاسفانه در یک شبانه روز گذشته 2 نفر از این بیماری جان باختند.